سلام. اگه فکر میکنی با امضای یه قرارداد دستی توی بنگاه صاحب واقعی حواله خودروی کس دیگه‌ای شدی، باید بهت بگم که سخت‌تر اشتباهی و یکی از بزرگترین ریسک‌های زندگیت رو کردی. چون طبق قانون حواله خودرو تا روز تحویل برای کسیه که برنده اوله و اگه اون آدم فوت کنه یا بدهکار بشه و اموالش توقیف بشه، شما دیگه دستت هیچ جایی بند نیست. و اگه بخوای اثباتش هم بکنی از لحاظ قانونی، توی خرید و فروش حواله های خودرو اثبات کیفریش هم خیلی مشکل سازه. اما راه چاره چیه؟ این که علاوه بر صلحنامه رسمی، شما یه وکالتنامه کاری بلااصل و سفته یا چک صیادی به مبلغ روز خودرو که پشت اون نوشته باشه تضمین برای تحویل خودرو از طرف مقابل بگیری.